ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، به توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار دهم. دیگر جزیره که آن را رامنی خوانند. که آن جای را رامنی نام بود، یکی خوش بهشتی دلارام بود. کوه و دشت او بود به هر کنار، درختان کافو 300,000. همه چون به انگوش فشرده شیر، و از او شاخها چون سرافکنده پیر. تو گفتی که ابری برآمد شگرف، به آن بیشمار ژاله بارید و برف. چو دستی کمند افکنان روزی کار، همه شاخها پر ز پیچیده مار. زمین سر به سر گفتی از پیش شید، ز کافور در چادر بود سپید. بر او راه ماران شکن در شکن، چو آهیخته بر برف پیچان رسن. همه یک شد از بوی کافور خی، برانگیخت از مرغ سرمای دی. به هر شاخ کافور بر جای جای، بسی مرغ دیدن دستان سرای. از آن مرغ هر کس چنین کرد یاد، که چون آشیان کرد و مایه نهاد. شود مار تا بچه‌اش ز آشیان، بیارد جهت مایه تند از میان. زند بر سر و چشم و مار از ستیز، تنی خویش تا مار گیرد گریز. پس آن مرغ تا بچه آرد برون، نهد مایه از گردی خانه درون. که تا گردهد ره شود مار باز، نیارد بدان آشیان شد فراز. همان جای دیدن کوه سیاه، گرفته سرش راه به چرخی ماه. درخت گشن شاخ بر شاخ کوه، از انبوه شاخش ستاره سطوح. بلندیش با چرخ هم باز بود، ستبریش به از 40 باز بود. ز عود و ز صندل به هم ساخته، به سر برش ایوان افراخته. دیگر ره سپهدار پیروز بخت، ز ملاح پرسید کاری درخت. که بر شاخشان کاخ بر پای چیست، چونین از بری آسمان جایی کیست. چونین گفت کان جای سیمرغ راست، که بر خیل مرغان همه پادشاست. هر آن مرغ که اینجاست از بیم اوی، نیارد بودین زان دیگر کینه جوی. به کوه اژدها و به دریا نهنگ، هر آن جا که یابد بدرد به چنگ. چو گمراه بیند کسی روز و شب، ز بیتوشکی جان رسیده به لب. از ایدر برد نزدش اندر شتاب، و چنگال میوه به منقار آب. به سوی رهی راست باز آردش، ز مردم کی را دیل ناز آردش. پدید آمد آن مرغ هم در زمان، از او شد چو 100 رنگ فرش آسمان. چو باغ روان در هوا سرنگون، شکفته درختان در او گوناگون. چو تازان کوه پرگل و لاله‌زار، ز بالاش قوسی قزح 100,000. ز باد پرش موج دریا ستوه، ز بانگش گریزان دد از دشت و کوه. به منقار بگرفته یکی نهنگ، 40 رش فزون اژدهای بچنگ. بر آن آشیان رفت و سر برفراخت، تو گفتی ز دیبا یکی کله ساخت. سپهبد فرو ماند خیره به جای، همی گفت ای پاک و برتر خدای. به هر کار بینا و دانا تویی، به هر آفرینیش توانا تویی. تو سازیدی این 7 چرخی روان، ستاره معلق زمین در میان. جهان را گوهر مایه کردی 4، و زیشان تنی جانور 100,000. به هر پیکر نو براری همی،
بران سان که خواهی نگاری همه، کنی هرچی خواهی و کس راهی راست، جز از تو نداند که چونان چراست. بکار اندرد رنج و همباز نیست، سخنهات را حرف و آواز نیست. ز مرده تنی زنده آری فراز، پدید آوری مرده زنده باز. تو دانی یکی قطره آب آفرید، که باشد در او هر دو گیتی پدید. ز خاک آن هنر هم تو پیدا کنی، که از آن جان گویا و بینا کنی. گم است آنکه سوی تواش راه نیست، به دل کور هر کز او تو آگاه نیست. بر اینسان به پرواز و پرنده کو، تو کردی کز او خشک و تر را ستو. نشیمنش را زبر بگذاشتی، به صد رنگ پیکرش بینگاشتی. همه دنیایش کنان گشت باز، همه گشت بر هر که بود سرفراز. ز کافور و عنبر کجا یافتند، ببردند هرچند برتافتند. از آن جای رفتند ز هر دو زور، جزیره سزاوار شادی و سور. شگفتی جزیره هر دو زور، و خشکی هوا و زمین. همه کوهش از رنگ گل ناپدید، همه راغ پر سوسن و شنبلید. زمین چرخ و ابرش بخاری بهشت، هوا مشک بوی آب عنبر سریشت. تو گفتی بهار از پی دین بکین، سپه کرد و آمد برون از کمین. کمان آسفین داغ شد جال تیر، گلی غنچه طرح و زره آبگیر. شکوفه چو بر ریشته کرده گوهر، درختان چو طاووس بگشاده پر. هزاران رده دید گل هر کسی، از این تازه گلهای ما به. ستاک سمن بود سان ببر، که یک مرد برستم گرفتی ببر. گلی روسته بود شسته باران زگرد، چو گیلی سپرها چو سرخ و چی زرد. بنفشه به بالای یکی درفش، ببر برگ هر یک چو جام بنفش. همه لاله بود روسته بی راه و راه، دو چندان که باشد اقینین کلاه. ز بوی گلی سنبل و ارغوان، همه گشت فرتود از سر جوان. به گیتی نشانی نداد آدمی، جزیره بدان خوشی و خرمی. چون این داستان بود از آن بوم و روست، که یک سال هر که در آرام جوست. هزاران اگر نوبهاران و تیر، براید نه بیمار گردد نه پیر. خروشان بسی مرغ بود در هوا، همه خوب رنگ و همه خوشنوا. خدنگ از کمان پهلوان کرد راست، از آن مرغ چنده بیفکند خواست. بدون گفت مالله که هی ارجمند، مر این مرغکان را نشاید فکند. که در ژرف دریا هر آن جایگاه، که ناگه شود کشتی گمزیرا. به سوی ره این مرغ با خشم و جوش، همه دارد از پیش کشتی خروش. که تا بر وی بانگ و پرواز اوی، برانند کشتی بر آواز اوی. کجا مار بینند و نیز ارنهنگ، بدرندش از هر و منقار و چنگ. گرفتند از آن زنده چند شکار، مگر از پی کشتی آید بکار. شگفتی دیگر جزیره. به دیگر جزیره فکندند رخت، پر از کام سیم و پرآب و درخت. بدو در گیا داروی گوناگون، گل و میوه از صد هزاران فزون. زمینش ز بس بیشه زعفران، چو دیبای زرد از کران تا کران. ز بس گل که هر جای خودروی بود، گلش خوردنی پاک و خوشبوی بود. درختی گلی بود که چون آفتاب، بدیدی شکفتی هم اندر شتاب. فرو تاختی سوی خورشید پست،
سری خویش چون مردمی خود پرست. ز هر سو که خورشید گشتی زبر، همی گشتی آن هم چنان سوی خبر. چو خورشید بفکندی از چرخ رنگ، شدی سست و لرزان بجای آن درخت. چو یار سریش که از غمی رفته یار، فشاند همه گل فشاندی زیبار. گله بود دیگر شکفتش شگیفت، که گفتی دم از مشک و عنبر گرفت. بدی روز چون کف بخشنده باز، به شب چون کفی زوفت ماندی فراز. گله بود که در تف گیتی فروز، شکفته بودی تاگهی نیم روز. از آن پس چو چشمی بودی نیم خواب، فتادی ز مژگان چو گیرنده آب. چون این اشک تا شب همه تاختی، گهی شب یک بار بگداختی. درختان بود از میوه دیگر به بار، که هر سال بار آوریدی دوبار. شگفتی بدین سان به اندازه بود، اگر میوه گر نو گلی تازه بود. شده خیره دل پهلوان زمین، همی خواند بر بوم هند آفرین. همی گفت هر چیز گیتی فزای، بدین هندوان داد گوی خدای. بر رخ دوزخیوار تارند و زیشت، با آباد کشور چو خرم بهشت. نه چندین شگفت است جای دیگر، نه زینسان هوای خوش و بوم و بر. نه کس کور بینم نه بیمار و سوست، نه زندام جای کژ و نادرست. اگرچه کژ سال خورد است و پیر، بسان جوان موی دارد چو قیر. شگفتی دیگر جزیره. دو هفته خوش و شاد بگذاشتند، و از آنجا سپه باز برگاشتند. رسیدند نزد جزیره فراز، همه خار و خار و نشیب و فراز. ز هر سو در او مار چون خیل مور، زمین شوره آبش همه تلخ و شور. در آن شوره خورم یکی گلستان، گلش هر یک از نیکویی دلستان. تو گفتی که ریزوان ز باغ بهشت، ز هر گل کجا یافت آنجا بکشت. در آن گلستان چشمه روشناب، خوشاب به بویندگی چون گلاب. به گرد سپهدار مهراج گفت، که این چشمه دارد شگفتی نهفت. بفرمود تا چادر پیش اوی، ببردند پرزان گلی مشک موی. کشیدند از افراز آن چشمه باز، همانگه زد آن چشمه جوش از فراز. ز جوشش سبوک آتش برفروخت، بسوزید گل پاک و چادر نسوخت. سپهدار از آن کار پرسید چند، که از ایزدی یا طلسم است و بند. بدو گفت مهراج کاندر جهان، نداند درستی کس این نهان. کزان آب از چی فروزد همه، رهد چادر و گل بدوزد همه. بدان چشمه ژرف هم در شتاب، شدند آشنا بار کسان زیر آب. بگشتند و جستند هر سو پدید، کس از روی نیرنگ چیزی ندید. صفت جزیره اسکونه. از آنجا به کوه نهادند روی، جزیره که اسکونه بود نام اوی. کوه پرگلی گوناگون دامنش، زینه شکرم بود پیراهنش. چنان نار و نارنگ پربار بود، کزان هر دو یک که شتروار بود. ترنج از بزرگی چنون یافتند، که هر یک به 10 مرد برتافتند. بر آن کوه ره بود یک بار تنگ، حصار برافرازش از خار سنگ. میان حصار آبگیر فراخ، ز گرده بسی گونه ایوان و کاخ. در او بامی هر خانه از عود و ساج،
نگاریده پیوسته با ساج آج. چنان بود هر سنگ دیواری اوی که کشتی شدی غرقه از باری اوی. بسه گنبد از سنگ بود ساخته، به سنگین ستونها برافراخته، که کوشای صد مردی زور آزمای، نبرتافتی زان ستون زیجای. وگر شاست مهراج گفت این حصار، زن کرد و مرد بکم روزگار. به هر دو تن این کاخها کردند، چون این سنگ ها زین کوه آوردند. به هندوستان نام این هر دو تن، بود از ماربی مرد و مارینه زن. نبود یارگرشان در این کار کس، زن و شوی بودند هم یار و بس. سپهدار شد خیردیل کان شنود، همه گفت که زور از انسان ندید. همانا که هر گنبدی را بکار، و برداشتن مرد باید 1000. کجا این چونین زور و این کار کرد، چی داریم ما خشتن را به مرد؟ بران کو زی جندال بر همن، فراوان به هر گوشه دید انجمن. یکی را بپرسید و گفت این حصار، شما را زی بهری چی آید بکار؟ برهمن چونین گفت که این جایگاه، نیایشگری ماست در سال و ماه. به یزدان بدین جای داریم روی، بگاهی پرستیش نتابیم روی. چو دارد کسی با کسی داوری، نیابد بداد از کسی یاوری. بدین خانه آیند هر دو به هم، نشینند و گویند هر بیش و کم. همانگه ستمگر بزاری شود، تبیش گیرد و دیده تاری شود. نبیند دیگر روشنی دیده را، مگر داد بدهد ستم دیده را. و دیگر چو بیمار افتد کسی، در آن دردمندی بماند بسی. بریمش در این خانه هنگامی خواب، بجویند چهرش به مشک و گلاب. گرش بخش روزیست چون بود نخوست، بماند به 3 روز گردد درست. وگر راهی روزیش بست آسمان، ببرد روانش همان در زمان. در این خانه شد پهلوان از شگفت، بس پیش یزدان نیایش گرفت. 200 شمع بر گرد او برفروخت، به خیروارها مشک و عنبر بسوخت. وزان کو با واژگان سوی دشت، در آمد یکی گردی بیشه بگشت. زیناگاه دیدن مرغ شگفت، که از شخ آن کو نوا برگرفت. به بالای اسب به برگستوان، فرو هشته پر بانگداران نوان. زی سوراخی چون نای منقار اوی، فتاده در آن بانگ بسیار اوی. بران سان که باد آمدش پیش باز، همی زد نواها به هر گونه ساز. فزونتر زی سوراخ 50 بود، که از وی دمش را برون راه بود. به هم 100,000ش خروش از دهن، همی خواست هر یک به دیگر شکن. تو گفتی 200 بربط و چنگ و نای، به یک ره شدستند دستان سرای. فراوان کز از خوشی آن خروش، فتادند و زیشان رمان گشت هوش. یکی زو همه نعره و خنده داشت، یکی گریه ز اندازه اندر گذاشت. به نظاره گیردش سپه هم گروه، و یاوا در افکند از آن سان به کوه. چو بود یک زمان از نشیب و فراز، بس هیزم آورد هر سو فراز. یکی پشته سازد سهمش بلند، پس از بادی پور آتش اندر فکن. چو هیزم ز بادی هوا برفروخت، شدن در میان خویشتن را بسوخت. سپه خیره ماندند در کار اوی، هم از سوزش و ناله زار اوی. اگر شاست ملاح گفت این شگفت، بروم آمد آرامیش ایدر گرفت. مرین را نکس جوفت بیند نیار، ولیکن چو سالش براید 1000. زگیتی شود 3 روزی جان و تن، بیاید بسوزد تنی خویشتن. ز خاکش از آن پس به روزی دراز، یکی مور خیزد
چو او نیز باز. بر او من در ایدون شنیدم کنون، که بر بانگ او ساختند ارغنون. به کشتی نشستند. چو 3 روز بگذشت و شد راست باد، به کشتی نشستند و رفتند شاد. به دریا و خشکی ز کشتی کشان، هر آن کس که داد از شگفتی نشان. برفتند 300,000 فزون، بدیدند از جانور گوناگون. چه برسان پرنده و 4 پای، چه هم گونه دیو مردم نمای. یکی را 3 رو پای و چنگل 1000، یکی بهره را 102 و چشم 4. یکی را دمی ماهی و چنگ شیر، دهان از بری سینه و چشم زیر. یکی را تنی اسب و خرطومی پیل، رخش لعل و اندام هم رنگ نیل. یکی را سری گاو و اشکی نهنگ، یکی را تنی مردم شاخ رنگ. هم از این نشان گوناگون جانور، نمودند در آب با یکدیگر. چونین تا کوه آن نه بس دور بود، سری مرز او نزد فیسور بود. شگفتی دیگر جزیره که کرگدن نام داشت. از آن کوه ملاح بگذشت خواست، سپهدار گفت این شتابت چراست؟ بیمان تا بدین گنگ باز از شگفت، چی بینیم کاید باید گرفت. بدو گفت ملاح مفزای کار، که در بود کرگدن بشمار. به بالای گاو پر از خشم و شور، یکی جانور مه ز پیلان بزور. سرو دارد از بازی مردی فزون، سرش چون سینان تن چو زآهن ستون. به زخمی سر و کوه در آرد ز پای، زند پیل را بر باید ز جای. دلاور نبردش تیمار مرگ، میان بست بر جنگ و پیکاری کرگ. بدو گفت کام من این بود ز بخت، که پیش آیدم روز این رزمی سخت. کنون بوری آهو تگی کرگدن، کمان و کمینی من و کرگدن. نبود با کم از ببر و از اژدها، بدین سان دیده را چی باشد بها. ز کشتی برون رفت بر زه کمان، یکی کرگدن دید کآمد دمان. چون نیزه سرو راست کرده بدوی، همانگه خدنگ یل نامجوی. بی پیوست و زان سان در آهیخت زوش، که پیکان به ناخن بود و زه به گوش. زبان و گلوگاه و یک نیمه تن، فرو دوخت بر گردنی کرگدن. همه گنگ تا شب بدین سان بگشت، بیفکند از آن کرگدن 38. به خنجر سروشان بیفکند و برد، بر شاه مهراج آن را سپرد. سپه پاک و مهراج گشتند شاد، بر او هر کسی آفرین کرد یاد. آمدن گرشاسپ به جزیره هیتکیر. به دیگر جزیره رسیدند زود، کجا نامی آن جای هیتکیر بود. در او شهر آباد و شاه بزرگ، سپاه فراوان دلیر و سترگ. چو گشت آگه آن شه ز مهراج شاه، پذیره شدش در زمان با شپاه. بیاراست ایوان و بزمی شهی، بسی گنج کرد از فشاندن تهی. ببودند 1 هفته دلشاد خوار، به بازی و چوگان بزم و شکار. سپهدار با سروران سپاه، همه گشت روز بنخچیرگاه. یکی بیشه دیدند پاک آبنوس، در او چشمه همچو چشمی خروس.
فراوان درو خیل ماه بجوش، هم از سرخ چون لشکری لعل پوش. ز هر سو سپه برکشادند دست، به ماهی گرفتند بدام و بشست. هر آن ماهی که افتادی زیاب، بدو با جستی شدی سنگی ناب. گرفتن از آن آزمون را بسی، نبود بهره جز سنگ با هر کسی. همان جای بود مرغزار فراخ، میانش درخت گشن بر گشاخ. بلندیش بگذشته از چرخ تیر، فزون سایش از نیم پرتا بود تیر. چوگاهی خزان خواستی بادی سخت، فرو ریختی پاک برگی درخت. همه برگ او یک یک اندر هوا، از آن پس به مرغ شدی خوشنوا. چو سرما پدید آمدی اندکی، از آن مرغ زنده نماندی یکی. همیدون به کوه بر یک خانه دید، فرازش یک قصر شاهانه دید. بپرسید کانجا کی دارد نشست، چون این گفت ملاح دانش پرست. که هست این پرستشگه دلپذیر، بت دروی از سنگ همرنگ قیر. سر از پیش چون غمگین داشته، دوتا پشت و انگشت افراشته. چو خور برکشد تیغ هر بامداد، زند بانگ آن بود کشد سرد باد. چو دل داده یار ز دلبر برشک، زمان همی بارد از دیده اشک. پرستندگان تاس دارند پیش، برد هر کس از اشک او بهر خویش. شود ز اشک او درد بیمار کم، ز رخ زنگ بیگزاید از دیدن نم. وگر 5 گام برندش ز جای، ننالد نگرید نایستد به پای. شد و دید نیز از شگفت آنچه بود، همه دید و زانجا برفتند زود. صفت جزیره دیو مردمان. رسیدن نزدیک کوه بلند، که بود از بلندیش بر مه گزند. کسی کان گوهر بدان کوه سار، همان دیو مردم فزون از شمار. گروه سیاه چهر و بالا دراز، بدندان پیشین چون آنی گراز. نه بر کوهشان مرغ را راه بود، نه نیز از زبانشان کس آگاه بود. به دریا زدندی چو ماهی شنا، به کشتی رسیدندی از دور راه. همه روز از الماس تیغ به کف، بودندی به هر جای جویان صدف. چو کشتی پدید آمدی هر کسی، شدندی به کف دور رو گوهر بسی. خریدندی آهن به دور و گوهر، نجستندی از بون جز آهن دیگر. ندانیست که از بازشان راهی راست، که ایشان رای چندان به آهن چراست. چو کشتی مهراج و ایران گروه، بدیدندی از تیغ آن بورس کوه. گوهرهای کانی از اندازه بیش، ببردند با هدیه هر یک و پیش. به گوهر بسی زاهن آلات و تاز، ز هر کس خریدند و گشتند باز. 2 لشکر از ایشان توانگر شدند، همه پاک با دور و گوهر شدند. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 10.